وای خواهر کوچولوی قشنگم، کی ناراحتش کرده؟ چیزی نیست پسرم، آزرا ناراحتش کرده. چی؟ چرا آزرا؟ با آبجیم دیگه چیکار داری؟ شما دوتا خوب به حرفام گوش بدین. برای ما اول مامان و خواهرامون خیلی اهمیت دارن و بعد پیوندهای دیگه. همسر زیاد پیدا میشه، اما مادر و خواهر دیگه پیدا نمیشه. نه داداش شاهنواز، ما که با دیدن شما خیلی خوشحال میشیم. خدا چشم حسودو ازمون دور کنه. آمین.